به نام خداوند بی اندازه مهربان نهایت بارحم. بیگمان برای تو پیروزی آشکاری فراهم ساختیم تا خداوند از کوتاهی هایی که در گذشته از تو به عمل آمده یا در آینده به عمل خواهد آمد درگذرد و نعمت خود را بر تو تمام کند و تو را به راه راست رهنمون شود و تا تو را به پیروزی نیرومندی پیروز گرداند. اما اوست که در دلهای مؤمنان آرامش فرو فرستاد تا با ایمان خیش ایمانی بیافزایند. لشکرهای آسمان ها و زمین از آن خداست و خداوند دانا و با حکمت است تا مردان و زنانی را که ایمان دارند به باغهای داخل گرداند که در زیر درختان آنها جویبارها جریان دارد و در آن جاودانه به سر برند و تا از ایشان بدیهایشان را بزداید و این در نزد خدا پیروزی بزرگی است. و تا مردان و زنان منافق و مردان و زنان مشرک را که با خدا گمان بد میبرند مجازات کند، بر ایشان گردش بد حوادث و سختی روزگار مسلط باد. خداوند بر ایشان خشم کرد، ایشان را لعنت نمود و برایشان آتش دوزخ را آماده ساخت و دوزخ چه بد جایی بازگشت است. لشکرهای آسمان ها و زمین از آن خداست و خداوند صاحب قدرت منی و با حکمت است. بیگمان تو را به حیث گواه، بشارت دهنده و اخطار دهنده فرستادیم تا به خداوند و پیامبر او ایمان آورید و دین او را یاری دهید و او را تعظیم کنید و در صبح و شام او را به پاکی یاد کنید. بیگمان آنانی که با تو بیعت می کنند در واقع با خدا بیعت می کنند. ید خداوند بالای دستهایشان است. پس هر کسی که پیمان خیش را نقض می کند بیگمان به زیان خیش پیمان شکنی می کند و هر که عهدش را با خدا ایفا کرد به زودی برای او پاداش بزرگ می دهد. به زودی تخلف کنندگان از بادیه نشینان به تو خواهند گفت ما را اموال ما و خانواده های ما از اشتراک در این سفر باز داشت، از این رو برای ما آمرزش طلب کن. ایشان چیزی را به زبان خود میگویند که در دلهایشان نیست. بگو اگر خدا بخواهد به شما زیانی برساند یا بخواهد به شما سودی برساند، کیست که برای شما از اراده خدا چیزی را مانع گردد؟ آری خداوند به اعمالی که انجام میدهید آگاست. واقعیت این است که شما گمان کردید که پیامبر و مؤمنان به خانواده های خیش هرگز بر نخواهند گشت و این امر به دلهای شما زیبا جلوه داده شد و گمان بد کردید.